اینجا بوستان مردم در همدان هستش. پارکی با وسعت 15 هکتار که فضای بسیار مناسبی برای گردش و تفریح مهیاست. این پارک امکانات رفاهی متفاوتی از جمله آلشیخ‌های مناسب برای اتراق، شهر بازی برای کودکان و نوجوانان و زمین‌های مخصوص بسکتبال، فوتبال، والیبال و بدمینتون و پینگ پونگ رو در خودش جای داده. ناگفته نمونه که اسم قدیم این پارک لونا بود. لونا به زبان فرانسوی به معنای مردم است و دلیل شهرت این پارک به پارک لونا مجاورتش با دانشگاه بوعلی سیناست که زمانی دانشگاه مشترک ایران و فرانسه بود. در مواقع مختلف روز به خصوص زمان عصر میتونید اوقات خوبی رو تو این پارک بگذرونید. برای رسیدن به این پارک باید به شهر همدان، خیابان شریعتی، خیابان مهدیه و در نهایت به چهارراه پژوهش برید تا به مقصد برسید. اگر از این دسته ویدیو خوشتون میاد سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا وقتی ویدیو بعدی منتشر شد مطلع بشید. اگه سوالی یا نظری داشتید تو کامنت ها بهم بگید. ممنون که همراه من هستید. لایکتون نره.
خوبی؟ بابا تو Merci beaucoup.